سلام بچه، امروز من به شما نشان می دهم که شما چگونه می توانید این قسم موبایل خود را در کامپیوتر استفاده کنید. دوستان اینجا می بینید که کامپیوتر من است و من هم می توانم از کامپیوتر خود استفاده کنم و اینجا هم می توانم از موبایل خود استفاده کنم. به طور مثال من اینجا اینستاگرام را باز می کنم و وارد اینستاگرام می شوم. اینجا می بینید که مردم عکس های خود را آپلود کرده و از اینجا خارج می شوم. یک بار می روم بالا یوتیوب تا شما خوب مطمئن شوید و اینجا هم یوتیوب است و در اینجا می توانم ویدیوهای آموزشی تماشا کنم، فیلم تماشا کنم و وقتی که از یوتیوب خارج شدم می توانم که بالای واتساپ بروم و در اینجا با دوستان خود چت کنم، پیام بدهم و تلفنی صحبت کنم و تا اینجا شما می توانید که خارج شوید و بروید بالای تلفن و در اینجا می توانید که با خانواده و فامیل خود دوستا صحبت کنید. بله، به همین سادگی و آسانی شما می توانید که تلفن خود را در کامپیوتر دوستا استفاده کنید. پیش از اینکه بریم با آموزش شروع کنیم، دوستای عزیزی که تانوس کانال را سابسکرایب نکردید، دوستا حتما کانال را سابسکرایب کنید تا از این به بعد ویدیوهای آموزشی که من در کانال آپلود می کنم شما با خبر شوید. خب دوستان، حالا برای اینکه بتوانیم موبایل ما را در کامپیوتر استفاده کنیم، شما یک بار برید فروشگاه کامپیوتر خود را باز کنید و یک مایکروسافت استوری را و در بالا یک بار بنویسید یور فون، یور اسمارت فون. بله، این همون برنامه است که حالا ما میخواییم در کامپیوتر دانلود کنیم و بعدا بتوانیم که موبایل خود را توسط این برنامه در کامپیوتر وصل کنیم. خب من روی اینستال کلیک میکنم تا این برنامه برای من اینستال شود و منتظر میمانیم. بعد از 30 ثانیه یک دقیقه این برنامه برای ما دانلود می شود و زیاد زمان نمی خواهد دوستان. بله، وقتی که برنامه دانلود شد ما برنامه را یک بار باز می کنیم و این صفحه اولی برنامه است که ما می خواهیم که تلفن خود را امرایش وصل کنیم. خب دوست، وقتی شما برنامه در کامپیوتر خود نصب کردید، یک بار بروید بالای لیست پروگرام های کامپیوتر خود و ببینید که برنامه کجا برای شما نصب شده است. بله، اینجا برنامه اینجا برای ما نصب شده است. یک بار من بالای برنامه کلیک میکنم و تا برنامه این قسم برای من باز شود. دوستا، در ضمن گفته نماند که زبان کامپیوتر من اینجا آلمانی است. اگر بعضی چیزهایش نفهمیدید چندان زیاد مشکل نیست، اونقدر سخت نیست. اینجا فقط شما در سمت راست انتخاب میکنید که تلفن شما اندروید است یا آیفون، که من اندروید را انتخاب میکنم و روی نکست کلیک میکنم تا وارد این پنجره شوم و در اینجا برنامه از ما میخواهید که من با یک اکانت مایکروسافت خود را اینجا ثبت نام کنم و من میگویم بله. اینجا روی این گزینه کلیک میکنم تا وارد این صفحه شوم. بله دوستا، اینجا قسمی که میبینید من یک تا ایمیل دارم. من ایمیل خود را وارد میکنم و روی نکست کلیک میکنم تا وارد یک صفحه بعدی شوم. خب دوستا، حالا برای ما این کد ظاهر شد. این کد را شما باید اسکن کنید. به خاطر اسکن کردن این کد، همین برنامه را که حالا ما در کامپیوتر نصب کردیم، همین برنامه را شما بروید در تلفن خود هم نصب کنید. حالا میرویم بالای تلفن و تلفن خود را باز میکنیم. حالا دوستا وارد تلفن شدیم و میرویم بالای فروشگاه و فروشگاه تلفنمون رو باز میکنیم. دوستا، یک بار در جستجوی فروشگاه تلفن خود بنویسید یور فون، یور فون. بله دوستا، یمی برنامه اولی است که من به شما نشان میدهم. شما این برنامه را یک بار در تلفن خود اینستال کنید. اینجا اینستال نوشته نیست، آپدیت نوشته. بالای آپدیت یک بار کلیک کنید و شما میبینید که حالا برنامه در حال نصب شدن در تلفن ما است. یک بار صبر میکنیم. بله دوستا، قسمی که میبینید حالا برنامه اینجا برای ما نصب شد. وقتی روی اوپن کلیک کنید باز چی میشه؟ وارد این صفحه میشوید. وقتی روی این وارد این صفحه شدید، یک بار کاملا از اینجا خارج میشوید و میروید نرمال برای تلفن خود و اینجا دوستا شما میبینید که اما برنامه ای که ما تازه دانلود کردیم اینجا برای ما نشان داده نمیشود. به خاطر این کار شما یک بار بروید برای تنظیمات موبایل خود، برای سیتینگ و وقتی که وارد سیتینگ شدید، یک بار در جستجو اونجا دوستا بنویسید لینک تو ویندوز. همین گزینه اولی لینک تو ویندوز را یک بار روی گزینه اولی کلیک کنید تا وارد این پنجره شوید دوستا. و حالا شما هیچ کاری دیگه نمی کنید، فقط روی این گزینه که من به شما نشان می دهم، این گزینه دوستا، روی این گزینه کلیک کنید تا برای شما یک پنجره دیگه باز شود. باشه، یک بار من بالا این کلیک میکنم و اینجا یک بار دوستا روی کنتینیوم کلیک کنید. اینجا برای شما یک گزینه به نام کنتینیوم، امیدوارم که ببینید. روی این کنتینیوم یک بار کلیک کنید و در اینجا برنامه شما سوال میکند، میگه به من اجازه بدهید که تا من این کد را که در کامپیوتر شما دارید من اسکن کنم و اینجا شما روی الاو اوکی کنید. و بله دوستا، حالا من کد را اسکن میکنم و باز دوباره روی کنتینیوم کلیک میکنید و دوباره روی الاو کلیک میکنید. دیگه تلفن ما را حالا قرار میدهیم روی میز و حالا می رویم بالای کامپیوتر و اونجا کار داریم.
بله دوستان، حالا وارد کامپیوتر شدیم و در اینجا یک گزینه برنامه نیکس هست که روی نیکس ما کلیک میکنیم و دوباره روی یس کلیک میکنیم. خب دوستان، حالا وارد این صفحه میشیم و شما میتونید کال مستقیم بالا اس ام اس کلیک کنید، به یک کسی اس ام اس بدهید و یا میتونید که بالا یک سای خود اینجا بروید. اگر دوست نداشتید یک بار روی نیکس اینجا در پایین کلیک کنید و شما میبینید که دوستای عزیز، حالا من وارد این صفحه شدم. خب دوستان، حالا ما وارد این صفحه شدیم و به خاطر استفاده کردن موبایل در کامپیوتر شما یک بار بیایید اینجا پایین روی اپس. وقتی که روی اپس شما کلیک کردید، اینجا برای شما یک چند تا راهنمایی میگه که اینها را شما نکس نکس زده و امیر قسم تا آخر را میرسانید و بعدا تمام میشه. و در بالا اینجا دوستا، قسمی که گفتم زبان کامپیوتر ما آلمانی است و حالا من نمیتوانم این را تغییر بدهم، شما میتوانید روی این گزینه اینجا که برای شما در بالا نشان میدهم، شما یک بار روی این گزینه دوستا کلیک کنید. خب دوستا، وقتی که بالای اون لینک کلیک کردید، حالا وارد این صفحه میشوید و در تلفن شما حالا یک پیام میرود و اونجا شما باید بالای اون پیام اوکی کنید، روی یس بزنید و دوباره منتظر میمونیم که تلفن ما این قسم وصل شود. دوست عزیز، بله شما دیدید که تلفن من حالا اینجا وصل شد و حالا ما میتونیم که بسیار به سادگی و آسانی تلفن خود را اینجا استفاده کنیم در کامپیوتر. و بله، حالا قسمی که میبینید، من دوباره میتونم که اینستاگرام خود را باز کنم و یا بروم بالا یوتیوب و در اینجا یوتیوب خود را باز کنم. امیدوارم که این آموزش خوشتان بیاید و بازم تکرار میکنم که دوستا حتما سابسکرایب زیادتان نرود، کانال را سابسکرایب کنید و اگر دوستایی دارید که این قسم ویدیوها خوشش میاید، حتما این ویدیو را به دوستان خود بفرستید و کانال من را به دوستان خود معرفی کنید تا اونها هم بیاید. از تا ویدیوی بعد و تا آموزش بعد، دوستا خدا نگهدار و خداحافظ.